سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در این لحظه هر چیزی که از دلتون میگذره، هر چیزی که از ذهنتون میگذره به لطف خداوند براتون مقدر بشه و براتون اتفاق بیفته. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت مهاجرت، نیت احساسی، کاری، هر نیتی که دارید انجام بدین. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم میریم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. روزه خلد برین خلوت درویشان است، مایه محتشمی خدمت درویشان است. گنج عزلت که طلسمات عجایب دارد، فتح آن در نظر رحمت درویشان است. قصر فردوس که رضوانش به دربانی رفت، منظری از چمن نزهت درویشان است. آنچه زر می شود از پرتو آن قلب سیاه، کیمیایی است که در صحبت درویشان است. آن که پیشش بنهد تاج تکبر خورشید، کبریایی است که در حشمت درویشان است. دولتی را که نباشد غم از آسیب زوال، بی تکلف بشنو دولت درویشان است. خسروان قبله حاجات جهانند، ولی سببش بندگی حضرت درویشان است. روی مقصود که شاهان به دعا می طلبند، مظهرش آینه طلعت درویشان است. از کران تا به کران لشکر ظلم است، ولی از ازل تا به ابد فرصت درویشان است. ای توانگر مفروش این همه نخوت که تو را، سر و زر در کنف همت درویشان است. گنج قارون که فرو می شود از قهر هنوز، خوانده باشی که هم از غیرت درویشان است. حافظ ار آب حیات ازلی می خواهی، منبعش خاک در خلوت درویشان است. من غلام نظر آصف عهدم کورا، صورت خواجگی و سیرت درویشان است. خب دوستان، باید بگم در تفسیر این غزل حافظ میگه فروتنی و درویشی و سادگی باعث بزرگی و عظمت شما میشه. ثروت واقعی و ارزش‌های دنیوی و اخروی در بی‌نیازی هست. اون چیزی که مایه خوشبختی و شادی انسان‌ها میشه در واقع حالات درونی اونها هست و اینکه بی‌نیاز باشن به عوامل بیرونی، عوامل مادی و اصلا زندگیشون رو بر پایه و اساس مادیات بنا نکنن. اینطوریه که احساس رضایت و احساس خوشبختی واقعی دارن. در واقع حافظ میگه هرگز در زندگیتون فریب مال دنیا رو نخورید و خودتون رو در آرزوهای دست نیافتنی غرق نکنید. ساده زندگی کردن و قناعت داشتن بهتر از یک زندگی پرزرق و برق هست که در پیش سختی و غم هم داشته باشه. یعنی در واقع ممکنه مشکلاتی باشه سر راهتون، با وجود اینکه فرد غنی هستید از نظر مالی و ثروت، اما اون مشکلات اجازه نمیده شما لذت کافی رو ببرید. حافظ میگه بهشت واقعی، راحتی و رضایت واقعی در خدمت به خلق خداونده. سعی بکنید رضایت خلق خدا رو به دست بیارید که رضایت خداوند هم به دنبال خواهد داشت و بدونید در پی اون مشکلاتتون هم حل میشه. نیتی که دارید نیت خوبی هست، اما نیاز به تلاش داره، نیاز به صبر داره. در بیت 4 که حافظ میگه آنچه زر می شود از پرتو آن قلب سیاه، کیمیایی است که در صحبت درویشانه است. در واقع میگه کیمیای همنشینی با درویشان
دل سیاه و سکه تقلبی رو هم مثل طلای ناب میتونه پر رونق و روان بکنه. دلتون رو میتونه آروم بکنه. شما انسان پاک نیت، مهربون و عاطفی هستید، احساسی و انسان دوست هستید و به سبب این رفتار شما افراد دوست دارن مدام با شما نشست و برخاست داشته باشن، معاشرت بکنن و در واقع از همنشینی با شما لذت میبرن. اما در کنار این افراد عده‌ای هم هستن که به شما حسادت میکنن و دوست دارن کارهایی انجام بدن که برای شما دردسر آفرینی بکنن. شما باید به اعصابتون مسلط باشید و در مواجهه با این افراد خونسردیتون رو حفظ بکنید و راه خودتون رو ادامه بدید. دوستانی که نیت کاری داشتن، حافظ میگه یک موفقیتی در انتظار شما هست. به مقامی میرسید که موجب رونق زندگیتون میشه و در واقع خیالتون راحت میشه از چیزی که در ذهنتون بوده. اما زمانی که به این مقام رسیدید مراقب دخل و خرجتون باشید. کمی پسنداز برای خودتون داشته باشید برای روز مبادا، چون ممکنه در شرایط قرار بگیرید که از نظر مالی به اون پسنداز احتیاج پیدا بکنید. کاری کردید که شما رو گرفتار کرده و الان در پی حل این مشکل هستید. از کسی کمک خواستید که دست رد به سینه شما زده و در واقع درخواست شما از این شخص بیفایده بوده. هیچ کسی به غیر از خود شما نمیتونه گره این مشکل رو باز بکنه و به خاطر داشته باشید که مشکلات کاری و مشکلات مالی نباید شما رو زمینگیر بکنه و در سایر امور زندگیتون تأثیر داشته باشه، مشکل آفرینی بکنه در روابطتون، در زندگی شخصیتون نباید تأثیر بذاره. حافظ میگه در مورد نیتی که در ذهنتون هست ابداً با کسی مشورت نکنید، با کسی صحبت نکنید و داره به شما توصیه میکنه که با افرادی که ادعای ثروت و قدرت میکنن نشست و برخاست نکنید، چون این افراد دائما به فکر فخر فروشی هستن و یه جورایی دوست دارن زندگیشون رو و ثروتشون رو به رخ شما بکشونن. این رفت و آمدها و این معاشرتها در روحیه شما تاثیر بدی داره و گاهی وقتا باعث میشه که شما احساس ناامیدی بکنید. شما به اندازه کافی تلاش بکنید، مطمئن باشید که بهترین ها براتون اتفاق میفته و اصلا نیازی نیست که به کسی حسادت بکنید یا حسرت زندگی کسی رو بخورید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه ظاهراً به کسی علاقه‌مند شدید و وعده‌ای بهش دادید. شما به قول و قرارتون پایبند هستید، اما از طرفی نسبت به علاقه اون شخص، نسبت به وفاداری اون شخص تردید دارید و خیلی مطمئن نیستید. حافظ میگه میتونید این شخص رو امتحان بکنید، در موقعیت مناسب هدیه‌ای براش بخرید، عکس العملش رو ببینید. اگر در صدد جبران هدیه شما بود و دوست داشت یه جوری شما رو خوشحال بکنه، هدیه‌ای که بهش دادی رو براتون جبران بکنه، بدونید که شخص وفاداری هست و میتونید بیشتر روی این شخص فکر بکنید. در غیر این صورت بهتر وقتتون رو بیشتر از این تلف نکنید و دوری بکنید از این شخص. ناامید نباشید، آینده درخشانی پیش روی شما هست که موجب غبطه خوردن دیگران میشید و این رو بدونید که چیزی که در طالع شما باشه، در سرنوشت شما باشه، قطعاً تحت هر شرایطی در اختیار شما قرار خواهد گرفت. حافظ میگه شخصی با موهای جوگندمی، قدی کوتاه و نسبتاً چاق که اهل حرف زدن هست، اهل بزرگنمایی خودش و کارهاش هست، دوری بکنید. این شخص جز این که وقت شما رو بیهوده تلف کنه چیز دیگه‌ای برای شما نداره.
در آخر هم دوستانی که نیت فرزند داشتن باید بگم تولدی در خانواده شما اتفاق میفته که این تولد باعث رونق خانواده شما میشه و درهای خوشبختی به سمت و سوی شما باز میشه. و حافظ میگه اینو بدونید شخص برنده و شخص قوی همیشه در مواجهه با مشکلات و مسائلی که سر راهش قرار میگیره یا کارهایی که باید انجام بده با خودش میگه راه بهتری هم برای انجام این کار وجود داره و دائما در فکر و تکاپو هست. اما شخص ضعیف، افرادی که بازنده هستن با خودشون میگن تا بوده همین بوده، تا هست همین طوره و تلاشی برای پیدا کردن راههای جدید انجام نمیدن. خودشون رو راحت میکنن با یک حرف که همیشه همینه، شما هر کارم بکنید به نتیجه نمیرسید یا امثال این حرفا. پس بهتره به دنبال راههای جدید باشید. اگر به در بسته‌ای رسیدید به زور نخواهید اون در بسته رو باز بکنید. مطمئن باشید جای دیگه، کار دیگه و در بهتری در انتظار شما هست. دست از تلاشتون نکشید و به دنبال پیدا کردن در دیگری برای کارهاتون باشید، برای هدف و نیتتون باشید. امیدوارم بهترین های خداوند در انتظار تک تکتون باشه و به زودی خبرهای خوشی که همیشه در انتظارش بودید به گوشتون برسه. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.